مسافر دیار بیقراران. به یاد مجاهد قهرمان شهید سربه‌دار احمد رؤوف بشری دوست از شهدای سرفراز تابستان 67. قسمت اول. کتاب مسافر دیار بیقراران در 30مین سالگرد قتل عام 1367 تقدیم می شود به برادر مسعود که پاکترین، زیباترین، شورانگیزترین و بزرگترین عشق زندگی احمد بود. او که می گفت ما چه نسل خوشبختی هستیم که رهبری چون مسعود داریم. و تقدیم به نسل جوانی که آن زمان هنوز به دنیا نیامده بود و اکنون خونخواه احمد و 30,000 گل سرخ پرپر شده هستند. پولاد آبدیده در کوره گدازان انقلاب. مجاهد شهید احمد رؤوف بشری دوست در شهریور 1343 در آستارا در یک خانواده اهل رشت به دنیا آمد. بیماری طولانی و عمل جراحی در 5 سالگی باعث شد که از همان طفولیت با سختی‌های زندگی آشنا شود. به رغم همه مشکلات، احمد کودکی بسیار حساس، باهوش، با استعداد، خلاق و خوش سخن بود. پس از پایان تحصیلات ابتدایی و راهنمایی، احمد به علت علاقه و استعداد در کارهای فنی و الکترونیک در رشته الکترونیک هنرستان صنعتی رشت ثبت نام کرد. ورود به هنرستان آن هم همزمان با انقلاب ضد سلطنتی مردم ایران، احمد 13 ساله را با مبارزه و فعالیت سیاسی آشنا می‌کند. از این پس او در تمامی حرکت‌های اعتراضی و تظاهرات علیه شاه فعال است. آشنایی با مجاهدین. پس از پیروزی انقلاب، احمد که دیگر شوق مبارزه در دلش شعله‌ور شده بود، از پای نمی‌نشیند. ابتدا در انجمن اسلامی هنرستان به فعالیت می‌پردازد، اما به سرعت با پی بردن به ماهیت خمینی از انجمن اسلامی خارج می‌شود و به جنبش ملی مجاهدین در رشت می‌پیوندد. از این پس دیگر احمد سر از پا نمی‌شناسد و در کسوت یک میلیشیای مجاهد خلق با عشق مسعود به میدان می‌شتابد. 2 سال و نیم مبارزه سیاسی با ارتجاع از احمد یک مجاهد آبدیده و کارآمد می‌سازد. او طی این دوران پرتلاطم با فعالیت در بخش دانش آموزی رشت موفق می‌شود انگیزه‌های انقلابی خود را صیقل زده و خود را برای شرایط دشوارتر آینده آماده کند. دستگیری و شکنجه در فاز سیاسی. احمد که آن زمان میلیشیای 15 ساله بود، به خاطر فعالیت‌هایش علیه رژیم برای فالانچ‌ها و پاسداران چهره شناخته شده‌ای بود. او بارها و بارها مورد اذیت و آزار مزدوران رژیم قرار گرفت و چند بار نیز توسط پاسداران دستگیر، شکنجه و به زندان سپاه برده شد. اما هر بار مصممتر از پیش به راهش ادامه داد.
در یادداشت‌های یکی از هنرجویان هنرستان صنعتی رشت که آن زمان با احمد همکلاس بود آمده است: فرشید اباظری سردسته فالانژهای رشت در بهار 1359 با گروهی از اراذل اوباش به هنرستان صنعتی رشت حمله کرد و 13 تن از دانش آموزان هوادار مجاهدین را در مقابل چشم همه و از جمله مدیر و دبیران هنرستان را بوده و به نقطه نامعلومی منتقل کرد. فرشید اباظری و دار و دسته‌اش دستگیر شدگان را به مسجد باقرآباد که پاتوق فالانژهای وحشی رشت بود منتقل و تا نیمه‌های شب آنان را شکنجه کرده و روز بعد پیکر نیمه جان آنها را در یکی از خیابان‌های رشت رها کردند. مجاهد شهید احمد رؤوف یکی از آنها بود. روز شنبه که بچه‌ها به مدرسه برگشتند، احمد جسورانه به افشاگری پرداخت. او در جمع مدیر هنرستان و دیگرانی که جویای قضیه بودند، با بالا زدن پیراهنش آثار ضرب و شتم و شکنجه ها را نشان داد. با میله آهنی به سرش کوبیده بودند و در جای جای بدنش آثار کبودی و زخم‌ها و شیارهایی که فالانژها با چاقو ایجاد کرده بودند پیدا بود. از دیدن این صحنه‌ها اشک در چشم همه حلقه زده بود و از این همه وحشیگری، آن هم در حق یک نوجوان 15 ساله که از نظر فیزیکی هم کوچکتر از سنش نشان میداد، به شدت متأثر شده بودند. مادر احمد که تمام روز پنجشنبه را در جستجوی فرزندش به زندانها و ارگانهای مختلف رژیم مراجعه کرده بود و نتیجه ای نگرفته بود، می گفت: عصر جمعه بود که زنگ به صدا درآمد. وقتی در را باز کردم، احمد که رمق ایستادن نداشت و به در تکیه داده بود، به آغوشم افتاد. او را کشان کشان به داخل خانه آوردم. دراز کشید. قطره اشکی در گوشه چشمهایش جمع شده بود. گفت: تمام مدت که می زدند فقط اسمم را می خواستند. با اینکه می دانستم اسمم را می دانند، اما نگفتم. می خواستم آب دیده شدن پولاد را امتحان کنم. مسیری که احمد اما انتخاب کرده بود برای او فراز و فرودهای بسیار داشت و به راستی همانطور که خودش گفته بود، آب دیده شدن پولاد را تجربه می کرد. او علاوه بر فعالیت‌های شبانه روزی و چنگ در چنگ شدن با فالانژها و پاسداران، به آماده سازی جسمی و روحی خود برای شرایط سخت‌تر و به قول خودش مقاومت در زیر شکنجه‌های وحشیانه تر می پردازد. در همین راستا احمد با سخت کوشی و تلاشی چشمگیر در نزد یکی از دوستانش که مربی کاراته بود، کاراته و فنون رزمی می آموزد. زندگی مخفی در فاز نظامی. سرفصل 30 خرداد 60 آغاز مرحله پرشور و دشوارتری برای این میلیشیای جوان است. احمد که مانند همه مجاهدین برای هر گونه فداکاری و جانبازی آماده است، در تظاهرات و درگیری‌های خیابانی 30 خرداد در رشت فعالانه شرکت می‌کند. پس از 30 خرداد و ورود سازمان به فاز نظامی، احمد نیز به زندگی مخفی روی می‌آورد. او در این دوران با استفاده از استعداد و توانایی فنی خود پشتیبانی تیم‌های عملیاتی را بر عهده می‌گیرد. به علت ضربات و دستگیری‌های گسترده اولین ماه‌های فاز نظامی در شهریور 60، ارتباط احمد برای مدتی کوتاه قطع می‌شود. در همین دوران او شب‌های زیادی را در یک ساختمان نیمه تمام بدون سقف به صبح می‌رساند. در شهریور 1360 علاوه بر قطع ارتباط و مشکلات زندگی مخفی، دستگیری خواهر و بیماری سرطان مادر مجاهدش از جمله تضادهایی است که در آن روزها احمد با آن روبروست. اما این شرایط دشوار و زندگی مخفی و دربدری نه تنها در اراده خلل ناپذیر او،
برای جنگ با خمینی دجال تأثیری نمی‌گذارد، بلکه او را در ادامه راهش مصمم‌تر می‌سازد. احمد با تلاش و پیگیری مستمر موفق می‌شود دوباره به تشکیلات مجاهدین در رشت وصل شود. پس از وصل، مسئولیت احمد راه‌اندازی پایگاه و مسئولیت یک تیم عملیاتی است. او در این دوران با کمک مادر خانه ای را در یکی از محلات رشت کرایه می کند. مادر نیز که به تازگی از بیمارستان مرخص شده بود، مسئولیت عادی سازی، پشتیبانی و خرید مواد مورد نیاز را به عهده می گیرد. ایران غرق بلاست، پر از صداست، در این شب‌های ما همه جا خون خداست. آفتاب فردا از رگبارها و آتش سلاح تو طلوع می کند. باید برخاست، باید برخاست، نباید نشست، نباید نشست، باید با خون عهد و پیمان بست.